بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز سلام، بازم خوش آمدین به یکی دیگر از ویدیوهای چینل ما. درس امروز ما است که علم هندسه و یا جیومتری هندسه یا جیومتری. هندسه چی است؟ هندسه شاخه از ریاضیات است که با شکل، اندازه و موقعیت اشکال یا نسبی اشکال سرکار دارد. چی از شاخه از ریاضیات است که با شکل، اندازه و موقعیت اشکال سر و کار دارد. خود معنی هندسه است که جیومتری، جیو زمین هم میگن، متری یعنی علم اندازه‌گیری، اندازه‌گیری زمین، علم اندازه‌گیری زمین. هندسه البته بخش های زیاد داره که به این سه بخش عمده تقسیم میشه یا شاخه عمده. یکی هست که هندسه مسطحه، هندسه مسطحه و یا پلین جیومتری، دومش هست که هندسه فضایی، هندسه فضایی و یا سالید جیومتری، سالید جیومتری و هندسه تحلیلی، هندسه تحلیلی یا انالیتیک جیومتری. هر کدام از اینها با مباحث بسیار طولانی است دارد. پلین جیومتری سرکارش با سطح است، سطوح است، یک سطح، یک چیز فرضاً روی فرش، یک فرش یک خانه مثلا چیز سطح است. هندسه فضایی چیزی که در حساب در فضا باشه، یک فضا را بگیره، یک بخش از فضا را بگیره. مثلا یکی از مثال های شردن یعنی میون کعبه ما براتون رسم میکنم. فردن مکعب و بخش دیگه کس ای ارتباط هندسه تا یا شکل هندسه شکلی را، تصویری را ما با فرمولای ریاضی ارتباط میتیم و ریاضی را، یعنی هر شکل هندسه یک نمایندگی از یک معادله ریاضی میکنه و هر معادله ریاضی نمایندگی از یک شکل هندسه میکنه.
مثلا خب مسائل است که در مثلا شما در چیز میخونیم در الجبرا میخونیم، ما تا قبل الجبرا نخوندیم، با کسایی که خواندن میفهمون که فرضاً y مساوی با x مربع یک فرمول یک معادله درجه دو است که نمایندگی میکنه از یک پارابولا، یک شکل پارابولا و اشکال دیگه هم با می شکل. یعنی مقصد برتون مثالش گفتم که هندسه مسطحه ای از هندسه فضایی و یا هندسه تحلیلی. در هندسه مسطحه سطح، هندسه فضایی یک فضا را که بگیره، مثلا یک مکعب است یا یک مخروط است یا یک شکل اهرام است، اهرام است یا یک هر شکلی باشه، و همچنان در اینجا و یک کره است، در اینجا مدلش شاید باشه که یک پارابولا یا یک پارابولا یا یک خط مستقیم یا یک خط منحنی یا هر شکلی که باشه که بعدا میخوانیم دوباره از این معلومات بگیم. این حالا با شما یک کمی راجع به تاریخچه هندسه صحبت میکنیم. البته شروع هندسه به شکل تجربیش به میان آمد، این در مصر قدیم بود که در مصر قدیم یا در بابل یا مصر در مصر قدیم در اونجا تقریبا اضافه از 2000 سال قبل یا 3000 سال قبل در پالو یا سوائل رود نیل یا دریای نیل اونجا زمین هایی بود که دست در اون سوائل که مثلا در اونجا در رود نیل آخیزی یا سیلاوا می آمد که باز در اونجا به خاطر از این رفع معزلی از این که در بین سایبای زمین کدام مشکل خلق نشه، باز اونا اندازه‌گیری میکنن مثل مترها را یا سیرسمان ها یا سیم های را میگرفتن، اونجا تنابا میگرفتن منداختن اندازه میکردن که یعنی قسمت زمین از مست یا سوز وقتی که آب پس دوباره میرفت خشک میشد و پس تانشین میکرد، باز هر کس میفهمید که کدام سه زمین مست. از اونجا شروع شد، بعد از او تا حتی تا او وقت در او زمان حتی 15 سال قبل از اینکه فیثاغورس یک دانشمند هندسه بود یا ریاضی بود که او قضیه رو به نام قضیه فیثاغورس یا پیتاگورین تیوری هم یاد میکنه که او را شما پسانا باز میخوانیم با شما، به شکل تجربیش 1500 سال قبل از پیتاگورین یا فیثاغورس اونا در باری از او معلومات داشتن. 600 سال در سال 600 قبل میلاد یک معلم بود از یونان که یک بخش از ترکیه بود و ای البته در رسی هندسه و با هندسه را شکل مثلا علمی رو برش داد یا آغاز کرد به شکل ترسیمی، یعنی که نامش تالس بود، قضیه تالس از اینجا شروع شد. و 300 سال قبل از میلاد اوکلیدس در اسکندریه زندگی میکرد، او یک کتاب نشته کرد در اون مسائل هندسه را تشریح کرده بود که در 13 جلد نشته کرد و تا سالهای بسیار زیاده تا هندسه اوکلیدسی در دنیا و در جهان رواج بود. و البته نفته نمانه که قبل از او پیتاگورس هم در مسئله علم هندسه خدماتی کرده. باز در سال دوم قبل از میلاد هیپارک یک دانشمند دیگه بود علم مثلثات کشید. مثلثات هم یک شکل پیشرفته از هندسه است. بعد از او در قرن پنجم میلادی آپاستانا و در قرن یکی از این بود و در قرن شش آریا بهاتا که اوم از این بود و در قرن هفت براهماتا گپتا که از این بود و در قرن نو
باسکارا از هند بود. اینا البته این علم هندسه را زیادتر رشد داده رفتن و علم بعد تا ای که در سال در قرن 17 دکارت و فرما که یا هر دویشان دانشمندای فرانسوی بودن، اینا هندسه تحلیلی را یا نه جیومتری را یا هندسه را که ارتباط هندسه را با الجبر را هم میکنن اونا تشریح کردن یا به میان آوردن یا به سرش بحث کردن و به علم هندسه تحلیلی تبدیل کردن. حالا بناله خب اما که معلومات بگیم نکنم راجبه تاریخی هندسه کنیم خواهد ضرور نیست دارشته چرا ما سر خود مسائل ریاضی و هندسه هم میدنیم، اما خوب است یک معلومات واردی هم داشته باشیم. اینا رو میهیم سر ابعاد. ابعاد چی است؟ یا باد یا ابعاد. ابعاد جمع باد است. ابعاد یا دای من شانس ابعاد یا دایمنشنز. با شما اشکال داریم که در هندسه اشکال صفر بودی یا زیرو دایمنشن. زیرو دایمنشنل ون دایمنشنل. زیرو دایمنشنل یا یک بودی او چی هست؟ یک نقطه. خود نقطه هیچ بود نداره، یک موقعیت است، یعنی نه طول داره نه عرض داره نه بلندی داره نه زخامه داره، هیچ چیز نداره. باز دیگه است تو وان دایمنشن. وان دایمنشنال. وان دایمنشنال. وان دایمنشنال چیست؟ یک خط است. یک خط یک دایمنشن داره، یک طول داره، دیگر کدام چیز دیگه نداره. زیرو دایمنشنال نقطه است، وان دایمنشنال خط است. اینا رو تو دایمنشنال. تو دایمنشنال. چی هست؟ یک سطح هست. با شکلی باشه، به این شکل باشه سطح هست. چی به این شکل باشه؟ چی به این شکل باشه؟ با شکل باشه یک سطح هست، یک سطح. اینجا یک سطح. نگه تری دایمنشنال. تری دایمنشنال. تری دایمنشنال که یعنی دارای سه بعد باشه. فرضاً توی شکل باشه و یا یک
یک شکل باشه یا شکل دیگه که باشه، 3 دایمنشنال. 0 دایمنشنال یک نقطه که نقطه از خود دایمنشن نداره، 1 دایمنشنال یک خط، 2 دایمنشنال سطح روی زمین، یک 1 دایمنشنال است روی فرش خانه، 1 دایمنشنال است. فرضاً 3 دایمنشنال مثلا یک میز، یک الماری، یک تلویزیون، یک صندوق، یک قوطی، اینا چی هستن؟ یا یک گلاس، اینا چی هستن؟ 3 دایمنشنال هستن. ما اکثرا همه اشون هست داریم با یا 0 دایمنشنال است، 0 البته 0 دایمنشنال نیست، هیچ دایمنشنال نیست، یک نقطه از شروع یک چیز است، یک موقعیت نشان میده. و یا 1 دایمنشنال است مثلا یک لاین، یک سیم چیز. و 2 دایمنشنال است مثلا یک فرش، یک خانه یا روی سطح یک چیزی. و 3 دایمنشنال که عبارت از حجم یا چیزی که یک فضا را اشغال کرده باشه. ما فکر میکنم برای امروز این مقای کافیز، باز روزای دیگه درباره زیاد صحبت میکنیم. اگر ویدیو خوش باشن لایک کنین و با دوستا شیر کنین تا اونا هم استفاده کنن. و کسایی که جدیدن با ما پیوستن و سابسکرایب کردن، تشکر از سابسکرایبشان. و منتظر کسایی که جدیدن چینل ما رو میبینن، لطفا سابسکرایب کنن. منتظر کامنت های زیبای شما میباشیم. شب روز خوش براتون میخوایم. خدا حافظ و ناصرت.